درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سبزواری گرامی هستم. میخوایم رمزگشایی کنیم از قتل این دوتا قاضی جنایتکاری که حدوداً 10 روز پیش به بهشت فرستاده شدن. میخوایم بریم با هم، چون یه روایتی تازگی ها منتشر شده، تازگی که 2-3 روز بعدش با رئیس دیوان عالی کشور آقای محمد جعفر منتظری اومدن یه مصاحبه ترتیب داده صدا و سیما که بگن که خب چی شد اون روز، چه اتفاقی افتاد. و حالا میخوایم روی اون مصاحبه از کارشناسی شهرام سبزواری گرامی استفاده کنیم و با هم بررسی کنیم، ببینیم واقعا چقدر این حرفا قابل اعتناست. میریم پیش شهرام سبزواری گرامی. شهرام جان درود بر شما. درود افشین جان، درود به بینندگان عزیز. خیلی خوشحالم که باز در خدمتتون هستم. راجع به درک واصل شدن این دو قاضی بیشتر با هم صحبت کنیم و ببینیم چه سوتیایی دادن این سناریو نویسی های جمهوری اسلامی، بالاخره تا کجا میخواد بره. بله، رمزگشایی کنیم ببینیم که واقعا چی بوده قضیه. این قتل حکومتی بوده، ترور بوده، یا اینکه غافلگیر شده جمهوری اسلامی. ببینیم از تو این سناریویی که دارن تعریف میکنن چی میشه برداشت کرد. خب اگه موافق باشیم میریم قسمت اول با هم گوش میدیم راجع به این برنامه‌ای که ساختن. این حدوداً 2-3 روز بعد از قتل این دو نفر، علی رضوانی که خبرنگار حکومتی جمهوری اسلامی است، بازجو خبرنگار است، میره اونجا و این گزارش رو به اصطلاح تهیه میکنه و چه سوتی میدن به نظر من. حالا میریم با هم گوش میدیم. بود سرش رو زمین این طرف بود، بدنش اونجا بود، تقریبا اینجا افتاده بود و لحظه ای که من رسیدم ایشون دیگه یه 2 حرکت به دستهاش داد و خواستیم برش گردونیم که ببینیم قابل احیا هست. دیدم نه، اینقدر خون از ایشون رفته بود که دیگه معلوم بود که به شهادت رسیده. گفتن من اونجا که بودم گفتن آقای رازیی رو هم زد شهید. یعنی طبق این صحبت ها اول از مرگ مقیسه مطلع شده و بعد تازه بهش گفتن رازینی رو هم زدن. حالا در ادامه چیز میکنیم. این قسمت اول صحبتاش بود. به نظر نکته‌ای داشت همیتی که ببین نوشین جان، ابتدا از اینجا باید شروع کنیم که وقتی اتفاقی میفته و هیچ چیش با هم دیگه جور نیست، اون تکای پازلش پخش و پلاس، جمهوری اسلامی دست به کار میشه برای عادی سازیش، یعنی جا اندازی اون سناریویی که گفته. حالا میگه ترور، خب افتاده دنبال این که جا اندازی کنه این سناریو ترور رو که تهش به یه نتیجه برسه. یعنی ما نمیخواستیم اینا کشته بشن یا نمیخواستیم حذف بشن، اینجوری بگیم بهتره، حذف بشن. بعد یا حتی این که مثلا ریزش هم در کار نبوده، یه اتفاقی بوده و فلان و اینا. وقتی که میافتن به سناریو سازی قشنگ معلومه یه آدمای مشخصی میان پای کار برای جا اندازی، برای افکار عمومی تلاش میکنن، از این شخصیت ها هم استفاده میکنن، از اینایی که تا حالا تو نظام بودن و هنوز زمان کنار گذاشتنشون نرسیده استفاده میکنن و میان یه داستان ماورایی تعریف میکنن که مثلا این اومده اینو اینجا کشته. خب اینا توی یه اتاق بودن ظاهرا، اول اعلام کردن دارن صبحانه میخورن، بعد گفتن نمیدونم اینا در حین صبحانه خوردن بودن، جلسه بودن، حالا هرچی که بودن اونجا این فرد اقدام کرده اینا رو حذف کرده. نه، یه چیز جالب میدونی چیه برای من؟ اینه که خب اینشون رئیس اون اداره است و حالا این نفوذی هر کس که بوده اومده تو مهمترین قاضی ها رو کشه و بلافاصله، یعنی هنوز اون طرف نمرده، هنوز داره جون میده، این رسیده بالا سرش. خب معمولا پروتکل امنیتی به نظر من میگه که آقا اصلا اول مواظب این رئیسه باشیم که این رئیسه هم نیام بزنن الان. خب بله دیگه، دقیقاً همینجور مسائل هست. حالا بعدا میگه منم اصلا به من اعلام کردن که جناب رازینی هم مثلا اینجوری شده. این گفته اونه، این جنابی که میگه این میگه دیگه. رازینی رو هم برداشتن اعدام کردن، نمیدونم فوت کرد، نمیدونم فلان.
خب چجوری میشه شما رئیس با دیوان عالی سطح امنیتی از اون دوتا بالاتر باید باشه که کارمند دیوان عالی هست. البته یکیشون قاضی دیوان عالی بوده، یکیشون ظاهرا کمکی بوده، دستیار بوده. خب چجوری میشه بعدن شما از اتاقت میای بیرون بدو میری بالا سر اینا؟ من یه فیلم هندیه، بعد اون وقت جو و محیط اون جا یه جوری بوده که هیچ نیروی محافظی نیومده مثلا جلوی آدما رو بگیره. اینقدر خلوت بوده دادگاه عالی، هیچ مراجعه کننده ای نداشته، هیچ اتفاق خاصی وکلا اون تو نبودن، نمیدونم متهمین اون تو نبودن، هیچ کس نبوده. فقط این فردی که مثل که مشخص هم شده فرزند یه جانبازه، خودجوش باشده اومده یه اسلحه هم قبلا جاساز کرده، قبل و بعد نداره که. اصلا کلا این سناریوهایی که اینا ساخته و پرداخته و دست نوشت کردن، من فکر میکنم فیلمنامه نویس رو رفته و در هندوستان وارد کردن برای جا انداختن یه همچین مسئله بالیوودی. یعنی خیلی سراسیمه دارن یه داستانی رو سرهم برای میکنن مردم دیگه، میدونید دارن برای مردم جا میندازن. حالا بریم قسمت بعدی صحبتشو بشنویم، چون همینجوری جالبتر میشه هرچی میریم جلوتر. قسمت بعدیشو هم گوش بدیم. شهادت رسیده. گفتن من اونجا که بودم گفتن آقای رازینی رو هم زدن. یعنی چی؟ من اومدم اینجا وارد این اتاق شدم و اینجا دفتر آقای رازینی، دفتر کاریشون، این میز کار آقای رازینیه، اینم میز کار آقای مقیسه. اومدم اینجا شهادت رسیده. گفتن من اونجا که بودم. خب یعنی آقای رازینی آقای مقیسه توی اتاق بودن، پس چجوری میشه که تو مقیسه رو دیدی افتاده رو زمین داره جون میده، بعد گفتن رازینی زدن رفتی؟ خب نمیخوره، همینجا تناقض هست. حالا ادامش تناقضش بیشتره چون میگه رازینی مثلا اومده فرار کنه، دم در بوده، این پشت بهش تیر زده افتاده. مقیسه رو میگه رازینی که سر میگه اینجوریه. خب اینا همش تناقضه دیگه. بعد اونی که از بیرون میاد داخل پشت میزو میزنه، اون مسلط از در اومده تو، اون دخمه‌ای هم که نشون میده قشنگ مشخصه یه در یه عبور باریکه، بعد جای دیگه هم نداره که حتی متهم میبرن اون تو، از نمیدونم در پنجرهش بیرون نره، راهاش بسته است. اونی که اومده تو دیگه نیاز نبوده که برگرده اینو از پشت بزنه، اونو از یعنی رفته وایساده کنار تا این بیاد از در بره بیرون دوباره بزنه، بعد به ورودش میزده دیگه. اینا همش میگم پرده از ابهام روشه. نحوه چگونگی حذف این دوتا خوناشام حکومتی باید حالا این جا داره صحبت کردن راجبش. و همینجور که جلو الان ببین حدود 10 روز گذشته، 11 روز گذشته از این حادثه که نه، این حادثه میمون باید بگیم، حادثه خوب. 10 روز 11 روز گذشته. بعد با توجه به اینکه دیوان عالی دوربینای مداربسته داره، حتی اتاق قضات دوربین داره، آبدارخونه هاشون دوربین داره و همه جا تحت کنترل و حفاظت است، هیچ فیلمی از داخل این داستان بیرون نیامده، از داخل خود دادگاه بیرون نیامده، یا از محیطی که این حرکت کرده. مثلا از آبدارخونه چجوری اومده بیرون، اگه آبدار چی بوده، اگه رفته محافظ رو خلصلا کرده، خب بالاخره سرصدایی میشده دیگه، بقیه اونجا جمع میشدن فلان میشدن. هیچ خبری از این جور فیلم ها نیست، فقط این که میگن این رفته اینجا این آقا رو زده. حتی تصاویر، ببین اگه قتل اتفاق میفته یه تصاویری از محل قتل، صحنه جرم، از اون تصاویر تهیه میشه. چرا تصاویر نمیاد بیرون؟ بعد نکته خیلی مهمتر، زمانی که مثلا اون فیلم رفتن جسدها نشون داده شد، خب 2 ماشین جسد رفت، ما 3 جسد داشتیم. 3 جسدی داریم که نیاز به کارشناسی داشت، نیاز به کالبدشکافی داره، نیاز به بررسی داره. یعنی ببین حتی مثلا مرگ چی بوده. این ویدیو رو اینا تقریبا 2-3 روز بعد از قتل رفتن گرفتن.
معمولا دقیقا اینجور جاها، سناریو سازیه. یعنی معمولا اینجور جاها رو مثلا میبندن، همه چیشو چک میکنن، کی رفته کی اومده، نمیدونم یه عالمه آزمایش میشه. همینجوری نیستش که ول کنن اصلا محل، بعد همه چی رو در همون حالت نگه میدارن، اصلا دیگه چیزی رو تکون نمیدن. معمولا وقتی میخوان مثلا برسن به نتیجه، تو این فیلم های جنایی، تو این اصلا نیازی به داکیومنتری، فیلم ها نیست، شما نه مرتب بودن اتاق منظورم تو نگاه این کن. مستندهای جنایی که ساخته میشه نشون میده که چجوری مثلا اونجا رو اصلا دست نمیزنن بهش، محل قتل رو تا مدتی نمیذارن کسی حتی واردش بشه. و حالا الان اینا دارن یه همچین برنامه‌ای. نه شما اصلا مرتب بودن اتاق رو نگاه کنید. بله. اون عینک اون طرف که رو میزه، اون کتابا که رو حالا اصلا ادامهش خونی در کار جالبه، نیست. حتی خون اونجا هست. بله یه دقیقه با هم ببینیم بعدیشو، قسمت بعدی رو. یک منظره بسیار دلخراشی رو دیدم. صندلی آقای رازینی از این ور شده بود و آقای رازینی افتاده بود اینجا و خون زیاد ازشون رفته بود، در حالی که قلم هم در دستش بود و به صورت، بله همین قلم در دست، اونم عینکش اینجا هم افتاده بود. عصای ساده شون هم همینجاست. بله اینم عصای ساده ایشون، اینم قطرات خون ایشون. بله با هم عصای سادهش میرفته تو خونه سادهش رو نیاورون. خب اینا مدعی هستن که مثلا اینجا درگیری شده، فرار کردن، اون دویده اینور این دویده. خب حالت طبیعی نبوده که طرف مثلا میزشو مرتب کنه باشه بره بیرون یا چرا اصلا صحنه جرم به این سرعت؟ یا اینکه میگفتن داره صبونه میخوره، میگه قلم تو دستش بود، پس صبونه هم نمیخوردن. اصلا میگم زد و نقیضشون خیلی زیاده و هر چقدر هم جلوتر میرن بیشتره. یا اون یکی پور محمد رفت تو تلویزیون، یکی از این اعضای توابی که الان جدیدن در اپوزیسیون هم هست، ایشون برگشته بود یه خاطره از دهه 60 تعریف کرده بود که چجوری مثلا سر میز صابونه یکی از این کسایی که رفته بوده تو زندان اوین میخواسته لاجوردی رو بزنه و نمیدونم رگبار بسته و شعار داد و اینا. دقیقاً چیزی خاطری که اون شخص تعریف کرد پور محمدی هم تو تلویزیون شبش تو تلویزیون هم گفت و بعدم بس بگیم. نمیتونی اسم اون شخص رو بگی؟ من مشکل ندارم. چرا جناب مصداقی؟ بله اوکی خیلی خوب، نه مشکل نداریم که ایشون خودش هست، فیلمش هم هست. چیزی که گفته خاطره ایشون خاطره تعریف کرد از یکی از اعضای مجاهدین که نفوذ کرده بود توی سازمان اوین یا همون قسمت اداری اوین. کلاشینکوف داشته، کلاشینکوفش رو عوض کرده، کلت بهش دادن و فلان. سر میز صبحانه رفته با شعار شروع کرده تیراندازی کردن. حین شعار لاجوردی فرار کرده پشت یه درخت قایر. دقیقاً عین مطلبی که ایشون گفته بود و یعنی تایید سناریوی جمهوری اسلامی به نوعی. نه من نمیتونم بگم تایید. ببین ایشون نه من نمیتونم بگم تایید. ایشون خاطره ای تعریف کرد که مثلا دهه 60 همچین اتفاقی مشابه افتاده بوده. الگو برداری کرد پور محمدی، میشه گفت سوء استفاده کرد از حرفای ایشون، رفت توی تلویزیون شروع کرد گفتن که مثلا دقیقاً همون داستانو خطاب به این بنده خدایی که این دوتا قاضی رو حذف کرد و برای این تعریف کرد. هیچ کدوم از کسای دیگه حتی همین سناریویی هم که خودشون نوشتن والیوودی اون صحبت‌های پور محمدی رو تایید نکردن و اصلا از شعاری از فلانی حرف نزدن. این نشون میده که اپوزیسیون و حالا کسایی که میان تو این صفحات صحبت میکنن و قشنگ دارن رصد میکنن و ما خیلی باید احتیاط کنیم، حرفایی نزنیم که بتونن اونا ازش سوء استفاده کنن و بخوان به نفع خودشون مصادره کنن. اینجا رو باید حتما حواسمون باشه. یعنی ببین حالا چیزی که من خودم برداشت میکنم اینه که خب مردم خیلی خوشحال شدن از قتل این دوتا جنایتکار و یه سیستمی، یعنی یه بخشی از اپوزیسیون که ما گفت آقا اینا آدم بودن مردن، شما نباید اصلا خوشحال باشین.
اونا که به کنار، یه سری اومدن گفتن نه خیلی خوشحال نباشید، اینا رو مجاهدین زدن. یعنی خب مردم از مجاهدین بنزه جمهوری اسلامی بعدشون میاد، اومدن گفتن که نه اینا رو مجاهدین زدن. این حالا مثلا اون دهه 60 خب به هر حال اینا همون انقلابیونی بودن که به اصطلاح به حکومت شاه داشتن می‌جنگیدن. میشد اون موقع فکر کرد که بله ممکنه که یه سری اعضای مجاهدین نفوذ کنن در بین حزب اللهی‌ها، چون قبلا با هم دیگه داشتن توی محله مثلا می‌جنگیدن. حالا مثلا این ادا اینو در آورده که حزب اللهی شده، بعدن مثلا چرخیده. ولی الان دیگه مجاهدین اصلا جایگاهی ندارن که بتونن بیان نفوذ کنن. ایشون به سر یه جانبازی بوده، حالا ردش اونجا چی بوده هنوز ولی مشخص شده اصلا اسمش چی بوده کی بوده اسمش شد من یادم هست الان خاطرم رفته. پس منتشر کردن اسمشو، منتشر کردن بله، عکسش هم حتی منتشر شده. ولی هنوز نه جنازه‌شو به کسی دادن نه از خانواده‌اش خبری هست که مثلا بخواد بگه، نه اینکه گرفته باشن کسی نیومده. حالا ممکنه پسر یه جانبازی مرده باشه به یه دلیل دیگه، میگن آره این آبدارچی بوده اینجا این اومده زده کشته حالا مرده مثلا. البته اون آبدارچی هم نبوده. ببین آبدارچی که نمیتونه، این کسی که اومده قشنگ رفته داخل، حالا به هر شکلی داخل این اتاق شلیک کرده، 2 نفر رو به این خوشگلی، به این قشنگی، به این زیبایی حذف کرده. آدم کمی نیست، آدم بزرگی بوده. حالا به هر کجا میخواد وابسته باشه، هر کاری کرده باشه. حالا ادامهشو ببینیم با هم، جالبه راجع. آره این آدم بزرگی بوده. بله ولی اینی که مثلا میگه که پس یعنی اینجا یه دروغی در اومد که میگفتش که مثلا اول مقیسر دیده بعد بهش گفتن رازینی رو زده، ولی الان معلوم شد اصلا اول رازینی رو زده بعدا مقیسر رو زده. قلم تو دستش بود. کسی که میره تو اتاق میوه سوا نمیکنه که این مثلا بهتره اون برتره. کسی که نیت داره بره اینا رو حذف کنه اونم این آدمای پلیدو. بله بقیه‌شو بشنویم. بله داده ایشون، اینم قطرات خونه ایشون. وارد میشه مستقیم میاد سراغ آقای رازینی، تیر به قلبش میزنه. هدفگیریش هم هدفگیری خیلی دقیقی بوده. این میز آقای مغیث، این میز آقای مغیث هست که ایشون به عنوان مستشار شعبه شهید رازینی در کنار ایشون بودن. اینجا مورد اصابت تیر قرار میگیره. یعنی از پشت میزنه ایشون رو. از پشت میزنه ایشون در حالی که در حال خروج بوده، دیگه توان ایستادن نداشت، افتاده بود همینجا که نصف بدنش، بیشتر بدن در داخل اتاق بود، سرش و یه بخشی از سینه‌ش هم رو دهلیز در بود. ایشون اینم قطرات. خب پس مشخص شد اول میره تیر مستقیم میزنه به قلب رازینی و بعد مقیسه هم شروع میکنه فرار کردن و بعدم از پشت مقیسه رو میزنه. پس این که اول ویدیو میگفتش که نشسته بوده، نگه شما توجه کنی کسی که ورود میکنه تو اتاق میز مقیسه دم دستره اگه بخواد بزنه. درسته. و اینی که این ور نشسته بعد میره تو قلب اون میزنه. خب چرا از همون دم اتاق نزده؟ بعد این محافظین کجا بودن؟ عرض کردم وکلا کجا بودن؟ خود این شخص آبدارچی به هیچ عنوان در صلاحیتش نبوده که اگه سلاح همراه داشته، قطعا یک نیروی امنیتی حراستی بوده که سلاح با خودش حمل کرده برده داخل. اینا همه بازی‌های جمهوری اسلامیه. حالا الان میرسیم به قسمت زارب که راجع به زارب صحبت میکنیم. بعد موقع پیاده رفته بیرون نه بعدش هم میگیم. نه یه لحظه، این اولش همین اینجا جالبه که زارب که وارد میشه محافظم تو اتاق بوده و زارب این کارو میکنه، یعنی محافظم وایساده نگاه کرده. حالا بزنیم گوش بدیم صحبتاشونو. گلوله به قلب خورده بود. اما زارب پس از تیراندازی چه کرد؟ محافظ اینجا افتاده بود. محافظم زده بود. بله محافظ زده. یکی از محافظین که اینجا بودن اون رو زده بود. البته من دیدم اون در حال نفس کشیدن بود. ظاهرا تیر به قلبش نخورده و به شکم خورده بود. گفتیم اینو سریعا منتقلش کنن برای بیمارستان. آمدم اینجا، زارب از این در وارد شده
و کمتر از 1 دقیقه این جنایت رو مرتکب شد و از اون پله ها میره بالا. میتونید ببینیم؟ بله بله. شما رسیدید به شما گفتن این زاره بله رفته؟ گفت زاره بنجه رفت. من رفتم دنبالش. گفتیم بریم کجاست چی هست؟ شما خودتون رفتید؟ بله رفتم. گفتم بریم کجاست چه خبر است و اینها. زاره بعد از به شهادت رساندن قضات به طبقه بالای دیوان عالی کشور رفته. سریعا اومدم ببینم که قضیه از چی قراره، این کجا رفته، چی کار میکنه. شما رسیدید اینجا؟ آره من رسیدم اینجا، دیدم که زاره اینجا افتاده، البته قفا افتاده بود. از این وارد این شعبه میشه. رئیس دفتر شعبه هم اینجا بوده. این منصرف میشه برمیگرده. به مجرد که برمیگرده میاد اینجا یک تیر شلیک میکنه تو سینه خودش و همینجا نقشی بر زمین میشه که من وقتی رسیدم دیگه اونم جان داده بود و تموم شده بود. خودکشی؟ بله خودکشی میکنه. و سوالی در گلوله به قلب خورده. خب این سناریوی بالیوودی هم شنیدیم که زاره میاد از پله‌ها در میره اونجا منصرف میشه، برمیگرده میاد بیرون و بعد گیر میفته تیر میزنه به قلب خودش. خب زاره که اینی واقعا یه همچین کسی که میخواد بره این دوتا آدم و این مهمی رو بزنه انقدر بی برنامه است، همینجوری میره یه دفعه انگار مثلا خون به مغزش نرسه یا آن میره این دوتا رو میزنه و بعد گیر میکنه خوش بعد میکشه. چی فکر میکنی راجع به این؟ خب دروغه دیگه. دروغه. همین که اصلا میگه برمیگرده منصرف میشه میره و نمیدونم بعد ناراحت میشه قلب خودش. نه بعد اینم داشته دنبالش میرفته. آره بعد میگه من افتاده بودم دنبالش. اصلا همچین اتفاقی نمیفته ایشون بیفته دنبال این آدم، بیفته دنبال مثلا کسی که رفته زاره. اینا تو سوراخ‌موش قایم میشن در درجه اول. بعد نیروهای حفاظتی میافتن که مثلا خنثی کنن هر کسی که حمله کرده، چون ثانیه‌های اول یا دقایق اول نمیدونن از بیرون کسی اومده از داخل از کجاست اتفاق افتاده، همه که خبر نداره. قطعا اون نیروی حفاظتی تماما با شنیدن صدای گلوله و نمیدونم اتفاقاتی که میافتن دنبال این که طرفو پیدا کنن دستگیرش کنن. هزار جو داستان. بعد انقدر این آدم آزادی عمل داشته اونجا بی در و پیکر بوده، اینجوری که اینا دارن تعریف میکنن پله ها میره بالا اینم میره دنبالش که مثلا بعد اون پشیمون میشه یه مسیر دیگه برمیگرده و میاد میره بیرون. اصلا اینا رو من درک نمی کنم. مگه میشه همچین چیزی؟ مگه اون نیروهایی که اونجا حفاظت میکنن اونجا مگه دادگاه های ایران بی در و پیکر همینجوری؟ اینا 100 تا سوراخ قایم میشن، 6 تا گیت دارن، 1000 نفر محافظ کنار خود، حتی تو اتاق کارشون میگه محافظ نشسته بوده، چیزی که خودشون دارن تعریف میکنن. بله. ما که نمیگیم اینا رو. وقتی که 2 تا قاضی النگ جمهوری اسلامی تو اتاق کارشون، اتاقی که نشستن دارن پرونده ها رو الکی بررسی نخونده رأی میدن و حکم قتل بچه ها رو میدن، محافظ کنارشون نشسته، اتاقی که درش بسته است اصلا ربطی نداره به دادگاه و فلان و اینا، شاید وکیلی بیاد اونم باز با تایید و گشتن و فلان خودشون بره داخل، محافظ دارن. بعد این آدم پاشده همینجوری دنبال اینا داره شزم بازی در میاره. دروغ که اونها نیست، واقعیت دیگه. اون عبا رو انداختن رو دوششون، فکر میکنن شنل شزم داره. حالا ادامه اینا 100 تا سوراخ قایم میشن. یه 2 تا تیکش مونده، اینا رو هم ببینیم و بعدش من نمیخوام جمع‌بندی کنیم. شما منو هدایت میکنید نه سمت دیگه. بریم این 2 تیکه دیگه هم ببینیم. ما میفرمایید این چه کسی بوده؟ حالا اخبار مختلفی هست. این قطعا یه عامل نفوذی بوده و کار میکرد در دیوان. بله عامل نفوذی بوده. عامل نفوذی هم میدونید که هر جا بخواد کار بکنه و دنبال اون هدفهای خودش هست، سعی میکنه از خودش یک چهره خوبی نشون بده، یک سری اقداماتی انجام بده که بهش اعتماد بکنن، به گونه از خودش عمل نشون میداده که مورد توجه قرار بگیره. ولی خب پشت صحنه حالا مسئولین اطلاعاتی و حفاظتی دنبال میکنن که ریشه در کجا داشته و چه عواملی موجب شده که این مرتکب. میفرمایید این چه کسی بوده؟ خب عامل نفوذی بوده.
به نظرت واقعا چقدر امکان داره که یک کسی در این سطح بتونه نفوذ کنه توی سیستم؟ یه نکته رو من بهت بگم، خلاصش کنیم دیگه، سر همیهنان هم در نره. عامل نفوذی نبوده. ایشون میگه پدرش جانباز بوده. خیلی از بچه شهیدا و بچه جانبازا هستن وقتی لفت و لیست و ظلم و جنایت اینا رو میبینن الان خودشون خودجوش بلند شدن از جاشون. خیلی هاشون توی این 401 دستگیر شدن. اونایی که حتی خارج از کشورم بودن خیلی هاشون صداشون در اومد، گفتن با خون پدر ما نمیدونم کاسبی نکنید، از کنار خون پدر ما بچه های مردم رو نکشید. خیلی هاشون اومدن براحت جستن اصلا جمهوری اسلامی. این آدم نوع رفتارش نشون میده آدمی بوده که به سطوح اومده دیگه، نتونسته تحمل کنه وضعیت موجود و 2 تا حروم ببخشید دیگه بعضی وقتا کنترل 2 تا آدمی که سالیان سال قاتلین جوانان ما بودن بیان اونجا بشینن مفت بخورن و 1000 حرف نامربوط بزنن و اینم بشنوه. حالا چه محافظ بوده باشه این شخص، چه آبدارچی بوده که توانایی خل سلاح کردن یه محافظ رو داشته باشه. ببین چی گفتم دیگه، اینو داشته باشه، چون هر آبدارچی توانایی خل سلاح کردن یک محافظ رو نداره و این که انقدر دقیق تیراندازی کنه 3 نفر رو بکشه. قسمت آخرم ببینیم بعد با هم جمع بندی کنیم. مرتکب چنین جنایتی بشه. این شخص پرونده‌ای داشته در دیوان که مثلا یا که رأی داده بوده مثلا قاضی مقیسه یا قاضی؟ نه رأی داشته نه پرونده‌ای داشته. نشون میده که یک عامل نفوذی بوده و برنامه‌ریزی کرده بوده، اصلا هم از قبل تهیه کرده بوده، اصلا شبکه‌های غیر مجاز بوده و مرتکب این جنایت شده. همه اینها رو رصد کردیم الحمدلله، به نتایج خوبی هم دارن میرسن. ان شاءالله موفق باشید. و بررسی من ببینم بقیه کسایی که اونجا کار میکنن پرونده دارن مگه که عامل نفوذی نیستن؟ با قول این آقا خب معلومه کسی که تو این رده داره کار میکنه باید سوء پیشینه نداشته باشه، هیچ پرونده‌ای داشته باشه استخدام نمیشه اصلا. بعد این که میگه مجوز سلاح داشته باشه، این خودش یه گواهه بر این که آبدارچی که مجوز سلاح بهش نمیدن، حمله سلاح دائم، این خودش گواهه که این شخص یه نیروی امنیتی بوده. یعنی که خودشون از کلمات خودشون دونه دونه کلماتشون ضد و نقیض هایی که گفتن که این شخص اول اومده تو و نمیدونم نفوذی بوده و فلان بوده، نفوذی بوده، چطور تونسته سالیان سال نفوذی کار بکنه بعد شما نشناسینش؟ قطعا چون فرزند جانباز بوده استخدامش کردید. پدرش هم حتما همون دستگاه دادگاه ها یه بلایی سرش آوردید رفته تو خونه، دقیقا مثل همون پلیسی که توی شمال کشور یکی از این آخوندهای مجلس خبرگان رو زده، همون روشه. اونم به سطوح اومده بود وقتی که دیده بود نمیتونه مثلا جهاز بچهش رو تهیه کنه، یارو رفته میلیاردی اونجا میخواد وام بگیره بدون هیچ ضامنی فلانی، بعد حق مردم رو داره میخوره، به سطوح اومده بود و اونو فقط هم اونو کشت. اینم به سطوح اومده. حالا ببین اون لحظه چه شنیده، همین رو میخوام بگم. ببین مثلا اینی که میگن که جوش آورده، اینی که میگن عامل نفوذی، خب مثلا یه دستگاه امنیتی اینو به خدمت گرفته و بعد عامل نفوذی خب برنامه‌ریزی داره دیگه، نمیره گیر بیفته بعد خودشو بکشه دیگه، برنامه‌ریزی داره، اینو زدی بعد بره تو اینو تا بعد بره این کار بکن، بعد چجوری در رو برو میگیرن میکشنش دیگه. ببین وقتی که رسیده به اون مرحله‌ای که چیز بوده، اینی که میگه پشیمون شده. اگه میگفتن اینو مثلا نیروهای حفاظتی کشتنش تو درگیری مرده خیلی قشنگ‌تر بود. خب اون موقع یه مسئله‌ای داشت. ببین مسئله اینه که به احتمال زیاد، یعنی چیزی که من میفهمم اینه که یکی از نیروهای امنیتی و حفاظتی به احتمال زیاد مثل همون شخصی که شما مثال زدید شمال کشور به هر حال تصمیم گرفته که این 2 تا قاضی شرور رو از بین ببره و بعد هم خودکشی کنه و این یه کابوسه برای جمهوری اسلامی که نیروهای امنیتی که ما بارها با هم برنامه داشتیم که آقای نیروی نظامی چیز نیست، از قبل تصمیم گرفته برای خودکشی نیست. این نوعی که اینا دارن تعریف میکنن
که رفته بعد برگشته مسیرش رو عوض کرده، اون چی میگن جوش آوردنی که داشته، یه لحظه فکر کرده دیگه راهی نداره که مثلا از اینجا بره بیرون چی کار میخواد بکنه. خب همون میخوام بگم، یعنی میخوام بگم نمیتونه عامل نفوذی باشه. اگه عامل نفوذی بود قطعا هماهنگ شده دم در وایساده بودن ببرنش، یا یه راهی پیدا میکرد برای فرارش، یه کاری میخواست بکنه. اینا همه این حرفایی که زدن، همه حرفاشون میگم انقدر زد و نقیض گفتن، انقدر بالا پایین گفتن، کاملا اون نکتهایی که گفتن آدم میشه بشینه قشنگ ساعتها استنباط کنه، بفهمه ماهیت این داستان چی بوده و اون شخصی که این کارو کرده اصلا چرا این کارو کرده. نه به جای به نظر من، به نظر شخصی بنده، نه به جای وابسته بوده، نه آدم کسی بوده، نه عامل نفوذی بوده. یکی از کسایی بوده که اونجا داشته کار میکرده، انقدر ناعادلتی رو دیده از اینا، انقدر ظلم و ستم رو از این آدما دیده، انقدر بیشرف بازی رو دیده، تهش دیگه نتونسته تحمل کنه. آخرین راهی که به نظرش رسیده این دوتا رو حذف کنه. مطمئن باشه اگه کس دیگه هم تو اتاق این آدما بود حذف میکرد، اگه صلواتی هم اونجا بود حذف میکرد، اگه هر کس دیگه اون لحظه اونجا بود با اونا کشته میشد، چون تصمیم آنی گرفته. اگه رو برنامه بود حتما برای راه خروجش برنامه ریزی کرده بود، برای نمیدونم فلانش پلن ریخته بود. یعنی یه چیزی که تصمیم آنیه. بله، یعنی یه مطلب دیگه که به نظر من مهم هست اینه که پس این سراسیمگی که در سناریو سازی اینجوری انقدر، خب اینا میترسن بگن نیروهای خودمون ریزش کردن. این یه چیزی که نشون میده که پس این حذف حکومتی هم نبوده، یه جورایی غافلگیر شده. خود جمهوری اسلامی هم میگه غافلگیر شده و داره سناریو درست میکنه براش. دقیقاً. ببین الان جمهوری اسلامی بزرگترین مشکلش میدونی چیه؟ اگه بفهمن، بقیه نیروها بفهمن اینجوری ریزش شکل گرفته، اینجوری دست به قول من رو اسلحه شدن، حتی کسایی که جایگاه محافظی دارن، کسایی که توی امنیتی هستن، کسایی که توی اطلاعاتی هستن، بقیه هم سرایت میکنه. اون شجاعت بهشون میرسه که بخواد، میگن شجاعت تکثیر شدنیه، شجاعت تکثیر میشه همینجوری به نفر به نفر، نفر به نفر میفهمن این کار شدنیه. اون موقع است که دیگه اینا باید واقعا سوراخ موشو بخرن، یعنی فرار میکنن دیگه. یعنی این که ما همیشه میگیم که خودتون رو باور کنین و این کشور مال شماست و بعد یا آن تصمیم بگیرین که به خودتون بیاین و این کشورتون کشورمون رو پس بگیریم. برای همینه و بیشترین کسایی که میتونن موثر باشن تو این کار نیروهای نظامی هستن، نیروهایی که سلاح در دست دارن، مخصوصا کسایی که بغل دست اینان. آره، ولی اینی که عرض کردم تصمیم آنیه، چون اگر از قبل همونجوری که قبلا عرض کردم، قبل اگه قرار بود این شخص تصمیم گرفته بود دست به این کار بزنه یا طبق سازمانی یه برنامه بزنه، راه خروجش هم میدیدن، نحوه فراری دادنش هم میدیدن، 1000 تا پلن براش میچیدن که مثلا چی کار کنن، عملیات. چقدر احتمال میدی که واقعا اون ضارب اصلی فرار کرده باشه و اینا نمیگن که دقیقاً کی بوده و این فعلا نه جسدی هست، نه گفتی 2 تا آمبولانس اومده بود، نه 3 تا آمبولانس، اینم اشاره کردی. آره اینم گفتم. آره اینا ببین احتمالات، باید ببینیم تهش چی میشه دیگه. مثل جریانایی که اتفاق میفته تو این جمهوری اسلامی، هیچ وقتم تا امروز مشخص نشده مثلا منصوری مرد، زنده است، جنازه بود از اون هتل اومد بیرون، جنازه نبود از اون هتل اومد بیرون. اتفاقاتی که تو جمهوری اسلامی میفته و برای همینه میگیم اگه فردا روزی جمعیت میلیونی شکل گرفت، اماکن حساس رفتن، دست به پرونده ها رسید، اون پرونده ها رو آتیش نزنن که اون میشه که اسنادی هست که کسایی که باهاشون همکاری کردن، میشه به خیلی چیزا رسید. حتی خود این قاضی های جنایتکار اینا خودشون پرونده، خودشون جعبه‌سی هن، کلی اطلاعات دارن، این ارزش اطلاعاتی دارن. اسناد باید حفظ بشه، افراد حساس باید تخلیه اطلاعاتی بشن، بازجویی بشن، خیلی چیزا مشخص میشه اون زمان که آقا کی جاسوس بوده، کی جاسوس نبوده، کی همکاری میکرده، کی پول میگرفته، به کی
به کدوم گروه پول تزریق میکردن، به چه عنوانی، چه کار میکردن. بله. تمام این مسائل فردای براندازی مشخص میشه. اینجاست که باید هیجانات کنترل بشه، اون اسناد به هم نریزه، اسناد دیجیتال به هم نریزه، کامپیوترها نترکه، نه آتیش زده نشه تا اطلاعات از توش استخراج بشه. و خیلی هم سخته به نظرم تو اون تب و تاب و هیجانات نگهداری و حفظ این اسناد واقعا سخت. بازم نقش نیروهای امنیتی مهم هستش که از الان به خودشون بیان آماده باشن برای چنین روزی و بتونن این اسناد رو حفظ بکنن برای ایران، برای کشورمون. سپاسگزارم از شما و اگر شما بدرود.